توی این ویدیو دقیقا میخوام بهت نشون بدم چطور میتونی با کمترین هزینه یه شاین لب براق و خیره کننده درست کنی. چیزی که هم برای استفاده خودت عالیه، هم میتونه اولین قدمت برای شروع یک کسب و کار خانگی باشه. شاین لب فقط یه وسیله آرایشی نیست، یه راز کوچیک برای جذاب‌تر شدن لب هاست و باعث میشه لب‌هات برجسته‌تر، نرم‌تر و درخشان‌تر به نظر بیان. حتی اگه هیچ تجربه‌ای نداشته باشی، با این روش ساده میتونی یه محصول شیک و پرطرفدار بسازی که به راحتی بفروشی و ازش درآمد داشته باشی. پس اگه آماده‌ای هم لباتو جذاب‌تر کنی، هم جیباتو پرتر، بزن بریم.